سلام دوستان، آموزش امروز خورشت اسفناج و آلوه. ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و اگر کانال منو سابسکرایب ندارین دکمه قرمز رو بزنید و تمام توضیحات در پایین ویدیو نوشته شده. اگر از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنید. اگر کانال من سابسکرایب ندارین دکمه قرمز رو بزنید و توضیحات تکمیلی هم تو پایین ویدیو در قسمت دیسکریپشن هستش. درست کنید و نوش جان.